بچه سلام، چطورید؟ با من و صوفی جون مادر خانومم عزیز دل آره خرید کنیم یه آشپزی توپ داشته باشیم. توپ با هم بریم. چی میخوای درست کنی صوفی جون؟ چون تو حالا رشته پلو نخوردی آره میخوام بچه رشته پلوی خفن یک داریم. رشته پلو درست کنی داریم. خوشمزه و عالی. ایول نخورد این سگ ما گم شد. صوفی جون موادش چی هست؟ برنجه که خب خیس باید بکنیم از قبل، بعد مرغ باید بخریم الان با رشته، این مادر خانومم چی بعد درست میکنه؟ پیاز و دیگه زعفرون و اینا. تو این هوا هم فکر کنم میچسبه. آره حسابی خیلی خوشمزه میشه. خیلی خفنه. یه دونه مرغ چی برداریم؟ این قسمت خوبه و با این از این قسمت شما خب ما که خب برنج ایرانی داریم، برنج ایرانی استفاده میکنیم، ولی اینه که خارج از ایرانن این برنجای باسماتی خیلی برنجای خوبیه. حالا یه دونه از اینم میخریم. اینم یک بسته رشته الان ایرانی هم دارم، اینم برمیدارم با هم دیگه مخلوط میکنیم. پیازم باید بخریم. پویان جان پیازم برداشتم. منم یه بستنی خفن برداشتم. باید بری بعد باشگاه بسوزونی. خب رفتیم خرید کردیم اومدیم. این برنجمون که خیس کردیم، این پیاز، اینم مرغ مدلش، اینم رشتم. حالا اول پیاز رو خرد میکنیم. خب شما بفرمایید. پیاز خرد کردن خیلی سخته. بله شما بفرمایید اینجا سرخ کنی. روغن رو میریزیم. روغن بازم بفرم پیاز چی میریزیم صوفی جون؟ الان دیگه چون پیاز یه ذره شلوول شده زرچوبهش رو میریزیم. این زرچوبه سلطانه. زیاد نیست زرچوبه؟ نه سلطان، چون مرغ داره طعمش رو به مرغ میده. خب حالا مرغا رو میچینیم. پیاز خوبه الان سرخ شده. آره دیگه این زیر مرغ قرار میگیره. زیرش نمیخواد کم کنم؟ چرا یه ذره کم. نمکم بریزم. ما متاسفانه این رشته چی میشه؟ من نمیدونم میره تو پلو؟ آره متاسفانه یه ذره اگه گندم به جیگر بذاریم میفهمی چی میشه. این یه ذره بچه آب توش میریزیم خیلی کم، میخوایم با حرارت خیلی کم توی با بخار پخته بشه. دیگه این سرش رو میذاریم 1 ساعت بعد آماده است. یه چایی بخوریم تا غذای آماده بشه، تا مرغمون آماده بشه. یه رنگ میکنی یا دو رنگ صوفی جان؟ نه دو رنگ. خیلی دو رنگ؟ الان من خودم یه رنگ بازم. پویان جان چجوری اصلا به فکرت رسید که بیای همچین برنامه‌ای رو اجرا کنی؟ این سوال قشنگه تو یوتیوب. حقیقتا شما هم که ماشاءالله حرفه‌ای هستین، میتونیم قشنگ شاید اگه خدا بخواد یه چیزی از توش در بیاریم. ولی بچه‌ها به قرآن هر کی یه حرفه بلده بیا تو یوتیوب، ضرر نمیکنه. آقا یا میشه یا نمیشه. گنجشک مفت نمیدونم چی میگن مثلا سنگ مفت. آره سنگ مفت گنجشک مفت. ما گفتیم آقا یه کاری کنیم، حالا یا خدا خواست میگیره یا نخواست نمیگیره دیگه، ضرر که نداره. ولی کار خیلی خوبیه. خیلی خوبه. حتی یه بچه هر کی هر کاری میکنه، تو مکانیکی، تو کارواش، تو قالیشویی بشینه هم قالیشو فیلم بگیره. بعضی حال میکنن، بعضی اصلا با شستن ماشین حال میکنن، بعضی اصلا شاید حال کنن آقا دارن ما میبینیم چای میخوریم نمیدونم داریم حرف میزنیم شاید آشپزی میکنیم خیلی حال میکنن. شاید من با یه چیز دیگه حال میکنم میرم میبینم. بعضی با ASMR حال میکنن. هر کی با یه چیزی حال میکنه. ولی کلا خیلی خوبه. چون درآمدش واقعا خوبه ولی زحمت هم زیاد داره دیگه. یعنی ببینیم خدا چی میخواد. چی زحمت یعنی برای چه کاری؟ برای زحمت بابا فیلم برداری؟ هم فیلم برداریش، هم ادیتش، نمیدونم بارگذاریش، این کارا خیلی زحمت داره، واقعا سخته.
یعنی هرچی خدا بخواد دیگه. چه باقلوای سوفیازی مثل ما آورده. باقلوای ترکه. عاشق این باقلوامون ببینید چه. اوه رشته‌ایه. انشالله که از آشپزی ما خوششون میاد و کار ما میگیره دیگه. آره برنامه زیاد داریم. زیاد داریم. حالا خاطرات میگیم، از آشناییامون میگیم. خیلی چیزا براتون داریم. حالا تنها آشپزی نیست، همه چی هست دیگه. فانه. آره. منو مادر خانم دیگه لایک کنید، کامنت بذارید. ما رو حمایت کنید، یه خورده ذوق داشته باشیم، حال کنیم که برای شما یه فیلمی ما خیلی داستانای جذاب و برنامه‌های جذابی براتون داریم. آره برنامه زیاده. آره. خلاصه یادتون نره ما رو حمایت کنید لطفاً. لایک بدید. هر نوع غذایی رو که فکرشو میکنین که نمیدونین چجوری باید درست بشه، چه از غذای غذای قدیمی، هر چی دوست دارین سوال کنید، غذای ترکی، هر غذایی بگین من در توانیم هست که براتون درست کنم و یاد بگیریم. توی کامنت ها لطفاً بنویسین برای ما. کامنت کنید. چون مرغ داره آماده میشه خود زعفرون میریزیم. زعفرون آخر میریزیم که بوی و طعمش بمونه برای تو برنجمون. برنجم جوش اومده، برنج میریزیم. خب برنجم آماده بشه نگاه میکنی این دیگه آماده است چون قد کشیده. یه رشته‌ش رو میریزیم. در حد فقط شاید بگم 5 دقیقه کمتر این تو میمونه تا یه ذره شل شد دیگه ورش می‌داریم. حالا میخوایم تدیگ جدید درست کنیم. 2 قاشق آرده، 2 قاشق غذاخوری آردا، بعد 2 قاشق غذاخوری روغن مایع، نصف لیوان آب. خوب هم میزنیم که به هم نچسبه. زعفران خب اینه که مخلوط کردیم بچه‌ها. وای نیستیم. این رمز این تدیگ اینه که این حبابایی که ایجاد میشه این یعنی آماده است که الان ما برنج رو بریزیم. اگه قبل از این بریزیم تدیگمون خوب در نمیاد. این رمزش این حباباست. هر وقت این حبابا رو دیدی یعنی آماده است برای ریختن برنج. حالا این برنج رو میریزیم. رشته پلو از اون چیزی که فکر میکنین همیشه یه ذره بیشتر در میاد چون رشته خودش خیلی برنج رو زیاد میکنه. من فکر کنم امروز خیلی غذامون زیاده با مهمون دعوت کنیم. مرغمون میذاریم داشت. و این پیاز داغایی که تشخیص می‌دیم. پویان جان بیا ببین به کجا رسید غذامون. کجا رفتی پسر گل؟ بیا اومدی. عجب چیزی شده. آره این یه خود از آبش هم آخر موقع زیرشه. آره مرغا رو گذاشتیم زیر. عالی.
برای که بخار برنج در بیاد اینو یه سوراخ میکنیم دیگه، ولی تا ته ندیم به خاطر اون تدیگ که به حساب گذاشتیم، تا ته ندیم، فقط میکنیم که بخار برنج در بیاد. خب درشو میذاریم. این حدود نیم ساعت طول میکشه تا دم بکشه. اولش یه ذره شعله رو روی متوسط میذاریم، بعد 10 دقیقه روی کم میذاریم که تدیگمون کریسپی بشه. حالا اینو دیگه میذاریم تا آماده بشه. حسابی که دم کشیده آماده است. جاتون خالی، عجب برنجی شده. عجب رنگی. طعمش حقیقتا من اومدم دزدی کردم. طعمش خیلی خوب بود. طعمش عالی بود. ببینیم تهدیگش چی در میاد. خیلی خفن خدایی. مرغ رو تهدیگ رو نگاه کن. عجب تهدیگی شده. تهدیگو صوفیه جون، تهدیگو خدا وکیلی تهدیگو. خوشت جونه. خوشت اومد حالا پویان بر اولین بار داری میخوری؟ خدا رو شکر. حتی به پایان روز رسیدیم. واقعا غذای حرفه‌ای بود. واقعا درستش کنید پشیمون. من که همه رو خوردم، به تهش رسیدم. دیگه به آخر ویدیو رسیدیم. ان شاءالله هفته دیگه با یه ویدیو دیگه، با یه آشپزی دیگه با صوفیه جون در خدمتتونیم. قربونتون، میبوسمتون. بای بای.